خدا ما هیچ کاری نکردیم، به خدا سیاستی نمیدونستیم. ای خدا صدای ما رو 4 سال اینجا شنیدیم، بچه های ما رو اینجا صداشون رو شنیدیم، اون کسایی که اینجا کشته شدن. مادر سیاست نمیشناسد، جنگ و گلوله نمیشناسد، موافق و مخالف و منافق هم نمیشناسد. مادر فرزندش را میشناسد، جگرگوشه‌اش را، تمام هستیش را. فقط مادر است که میتواند 4 سال پشت حصارهای آهنی شب را صبح و صبح را شب کند. ثریا یکی از همین مادرهاست که هنوز خسته نشده فریاد میزند و امیر اصلانش را میخواهد. لااقل بذارید یه 5 دقیقه بچه هامون رو ببینید، لااقل یه 5 دقیقه بچه هامون رو بو کنید. بعد 7 سال 8 سال اومدید، بذار لااقل بچه هامون رو با خوش بگیرید. حالا که بخشی از پادگان اشرف یا همان مقر اصلی منافقین به دستور دولت عراق تخلیه شده، خانوم عبداللهی در حضور خبرنگاران و عکاسان فرصتی یافته تا در چند قدمی سرکرده‌های سازمان مجاهدین خلق از رفتارهای غیر انسانی و فساد اخلاقی کسانی بگوید که روزی پشت تریبون‌های مختلف دم از آزادی و آرمان زدند. به اسم مجاهد حملتی که دلشون خواست اینجا کردن، دخترای ملت رو دزدیدن، زناشون رو دزدیدن، شوهراشون رو دزدیدن، شبانه شوهراشون رو از زناشون جدا کردن، رقص رهایی برای مسعود شروع کردن تو سالن بدیزادگان. 8 سال جوانای ایران و کردای عراق و ملت عراق و تماما به خاک خون کشیدن. این کثافت ها بودن، این عشقلا بودن. فیلمشون رو بگیرید. اینهان قاتل ملت ما، اینان قاتل بچه های ما، اینان جوونی بچه هامون رو دزدیدن، بچه های جوونمون اینجا اسیر کردن، خانواده ها رو بی سرپرست کردن. این وطن فروش ها هستن، این بی غیرت ها هستن. جواب بده بی غیرت. ناموس ایران رو فروختن به رجوی، زن و دختران ایران رو فروختن به رجوی. این بی شرف ها. محسن فیروز یلدا کیا که نمی گفت از این سازمان در مورد دخترایی که آورده بود مسعود رجوی توی نشست گذاشته بود، خودش لخ شده بود جلوی دخترها. توف به صورتتون، توف به اون بیناموسیتون، بیناموسای وطن فروش. اینا که اینجا مشاهده میکنید 2 تن از منافقین هستن که مدت 30 سال است اینجا بچه ها که از آمریکا و ترکیه و کانادا رفته بودن واسه کار، اینا به سرقت بردن. الان اینجا خودشون راحت دارن قدم میزنن، اجازه نمیدن بچه ها از اون عزیز زندان خودشون آزاد کنن. خانواده هایم که اینجا میان همه تو مشاهده کردید، به خانواده ها توهین و فحاشی و حرفای بیادبی میزنن. بریم جلو، بریم جلو، بریم جلو، بریم جلو. طرف نرید. باشه. چجوری رفت تو؟ یواش یواش. 100 سال دیگه هم شده میمونم. من بچه‌مو میخوام. من راه لیبرتی نمیشناسم. بچه منو اینجا آوردن، از همینجا بچه‌مو میخوام. تو فکر نمی کردی یه روز خانواده ها بیان؟ چون چرا؟ هم خانواده ها رو ترسونده بودی، هم بچه ها رو. میگفتی به بچه هامون خانواده ها رو جمهوری اسلامی ایران اعدام کرده. به بچه هامون هم گفتی 40 سال که این خانواده نیست، ام الفساده، این مادر نیست، ام الفساده. ام الفساد برای رجویه، نه برای بچهش. ام الفساد برای رجویه چون میدونست صدای خانواده، صدای مادر اشرف و ویران خواهد کرد. اینو میدونست. به همین دلیل توی نشست های 24 ساعتش توی مغز بچه همون میگفت که این
خانواده نیستن. از قدرت خانواده میترسید، از قدرتی که خداوند بهش داده بود میترسید، از استقامت خانواده ها میترسید. میدونست مادری که بچه‌شو میخواد زمین و زمون رو به هم میدوزه. پس چرا الان پشت پرده ها قایم شدی؟ نمیتونی خودتو رو کنی. از بس که خون ریختی، از بس که خیانت کردی، از بس که وطن فروشی کردی، بچه منو دزدیدی. من بچه‌مو میخوام. ای ابوالفضل، تو رو قسم میدم به اون دستا. یا حسین، تو رو قسم میدم به علی اکبر و علی اصغر ابروزه، بچه‌مو میخوام. ببینید این جانیا ما رو چجوری تو ایران بدنام کردن، ببینید ما رو چجوری پیش خانواده های شهدا شرمنده کردن، ببینید چجوری ما رو پیش ملت ایران شرمنده کردن. به خدا ما هیچ کاری نکردیم، به خدا سیاستی نمیدونستیم، به خدا سیاستی نمیدونیم، ولی اینا ما رو بیچاره کردن، بچه هامونو بدبخت کردن، جوونشون رو سوزوندن، مادرها رو به خاک و خون کشیدن. صدامون خدایا، ای خدا، ای خدا صدای ما رو 4 سال اینجا شنیدی، بچه های ما رو اینجا صداشون رو شنیدی، اون کسایی که اینجا کشته شدن. شما رو میبرم تو سقاقونه، بهتون نشون میدم که بچه ها رو چجوری اینجا کشتن، اینجا جوانای ایران آوردن، اینجا کشتن، اینجا بدبختا رو شکنجه کردن، چجوری آویزونشون کردن، 48 ساعت آویزون کردن تو شکنجهگاه ها، چه شکنجه ها دادن به بچه هامون. ای خدا، ای خدا ما رو آزاد کن از این خراب شده 4 ساله داریم اشک خون می‌ریزیم. ما رو آزاد کن، ما رو بگیر ببین چجوری پشتشون رو کردن، 4 ساله همینجوری پشتشون رو به ما کردن، به خانواده ها، به مادر ها. ما رو با سنگا زدن، ما رو با میلگردا زدن، گفتیم به خدا ما هیچی نمیخواییم، از شما هیچی نمیخواییم، ما فقط بچه هامونو میخواییم، ما درد سری برای شما نداریم، به خدا کاری به کارتونم نداریم، به خدا هر کاری دلتون میخواد شما بکنید، فقط بچه های ما رو به ما بدید. اگرم نمیدید لااقل بذارید یه 5 دقیقه بچه هامونو ببینید، لااقل یه 5 دقیقه بچه هامونو بو کنید. بعد 7 سال 8 سال اومدید، بذار لااقل بچه هامونو با آغوش بگیرید، لااقل یه 5 دقیقه بچه هامونو بو کنید.